This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. فصل 4. واژگان. کتاب فروشی، لباس فروشی، جواهر فروشی، خیاطی، کفاشی، نجاری، عکاسی، آرایشگاه، پمپ بنزین، مسجد، مطب، داروخانه، مشتری، سبزی، جعفری، نعنا، تره، اسفناج، تربچه، هویج، سیر، کدو، کلم، بادنجان، بو، خوشبو، عطر، اودوکلون، بند کفش، کار، سخت، مشکل، آسان، تیغ، تیز، کند، خون، انگشت، دندان، سماور، قابلمه، حیات، حمام، دستشویی، خانواده، برق، سائقه، زمین، زمین لرزه، زلزله، سیل، چهارراه، پیاده رو، باریک، پهن، ساحل، کشتی، سفر، مشغول، شلوغ، خلوت، خواب، بیدار، بمباران، بیرحم، بیچاره، فقیر، درست، غلط، عجله، بقیه، مواظب، مطمئن، مجبور، باید، اگر، ممکن، امکان، آینده، بریده، پخته، پوشیده، هر جا، هر کجا، هر موقع، هر وقت، هر قدر، هر چه، هر چه زودتر، یک خورده، چون، فعلا، نسبتاً، جز، بجز، و جز آن، و غیره، توانستن، پختن، ریختن، بریدن، پوشیدن، بستن، زدن، حرف زدن،
کردن